اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله واصحابه ثم اما بعد السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. الحمدلله که ما و شما از کتاب تعلیم زبان عربی 54 درس گرفتیم و امروز باشد بنده میخواهم درس 55 را به سمع شما برادران و خواهران تقدیم و پیشنهاد بگردانم. صاحب کتاب میگوید الدرس الخامس والخمسون، یعنی درس 55. درس 55 به مثل درس های گذشته کلمه های نو برای حفظ کردن دارد که باید این کلمه ها اولا حفظ کرده شوند با تمام نازکی، بعد از حفظ کردن خوانده شود حوار و گفتگوی درس 55. این کلمه های نوی که در اینجا میارد میگوید که یکمش عطلتون. عطلتون یعنی تعطیل، استراحت یا کنیکول. عطلتون کنیکول و استراحت و تعطیل ترجمه کرده می شود با تاجیکی. پس میگوید عطلت نصف السنتی. عطلت نصف السنتی یعنی تعطیل نصف سال، کنیکول نصف سال یا استراحت نصف سال. بعدش میگوید نصفون. نصفون یعنی نصف، ما شما نیم میگیم، نصف یک چیز، نیم یک چیز. بعدش میگوید بعد وقت قصیر، یعنی بعد وقت کوتاه، بعد وقت کمی. قصیر کوتاه، کم. بعد از این میگوید نورون. نورون یعنی نور، روشنی. نورون یعنی نور یا روشنی. جمعش می شود انوارون، نورها، روشنی ها. این جمع نورون هست. بعدش می گوید کهرباءون. کهرباءون یعنی برق، یا با شما تاجیکا زیادتر کلمه روسیش استفاده می بریم سویت. اصلا کهربا به تاجیکی چی می شود؟ برق. بعدش میگوید نور الکهربایی، یعنی روشنی برق، روشنایی برق. بعدش میگوید محطتون. محطتون یعنی ایستگاه. محطتون ایستگاه. جمعش جمع مؤنث سالم می شود محطاتون، یعنی ایستگاه ها. پس محطتون این بر وزن مفعلتون هست و اسم زمان و مکان هست. از این اسم میگیم ایستگاه، یعنی جای ایستادن. اصلا محطتون از کلمه حط یحط حطون گرفتگی است. حتی یحط حطن. حتی یعنی که فرامد یا ایستاد. دقت دادید؟ فرامد، حتی یعنی فرامد یا ایستاد. یحط می فراید یا می ایستاد. حطن فرامدن یا ایستادن. اکنون از همین کلمه حتی یحط اسم زمان و مکان گرفتن، گفتن محطن یا محطتون. محطتون یعنی جای فرامدن یا جای ایستادن. اما ایرا با تاجیکی چی میگیم؟ ایستگاه. با تاجیکی ترجمهش میکنیم که ایستگاه، یا همون کلمه روسی که استناف کرد. خب این اسم زمان و مکان بوده است. اکنون حتی یحط، اصل این کلمه محطتون حتی یحط از باب نصر ینصرو است و مضاعف است. حتی یحط و مثل مر یمر است، یعنی مضاعف هست. بعد از این میگوید محطة الكهربائی. محطة الكهربائی یعنی ایستگاه برق.
یا میتونیم بگیم جای فرآمدن برق، جایهایی که میرود برقا تقسیم میشود اون جایی ها. پس محطة الكهربایی ایستگاه برق. بعد از این میگه طاهرون. طاهرون تازه، پاک. طاهرون صفت مشبهه است و مثل اسم فاعل طاهرون یعنی پاک، پاک و منزه. این اسم فاعل نیست، این صفت مشبهه است. بعد از این میگوید صافین. صافین یعنی صاف. ما شما میگیم آبی صاف است، آبی که لایالود و غژ نیست. صافین یعنی صاف، تازه. خودم صاحب کتاب آورده است که ماء صافین یعنی آبی تازه. ماء صافین یعنی آبی صاف، آبی تازه. ماء منعوت است، صافین صفت ماء هست. پس وقتی که ماء مرفوع است، صافین برای چی کسره شد؟ ما در الاجرومیه خونده بودیم که نعت منعوت را از 10 چیز در 4 چیز پیروی میکند. ماء شد باید صافون شود. چرا صافین شد؟ زیرا اینکه اعلال قاضین در این وارد شده است. صافین اعلال قاضین در این داخل شده است. اصل صافیون هست، یا را حذف کردیم در اینجا. اصلی کلمه صافین، یعنی هر یک کلمه را اگر ما ریشش بدانیم حفظ کردن هم برامون آسان می شود، هم کلمه های زبان عربی من زیاد می شود. با این سبب صافین یا آدم بگه که فعل ماضیش چی است، یعنی صاف است، صاف می شود یا صاف شدن. پس بگوید که این را بگو برای من زمان گذشته، زمان آینده اش رو، مصدرش رو. پس میگوید که صافین در اصل فعل ماضیش می شود صفا یصفو. صفا یصفو به مثل دعا یدعو، یعنی ناقص واوی است. صفا یصفو مصدرش می شود صفون یا صفاون. صفون یا صفاون. پس این مصدرش است. اکنون صفا در اصل صفوه بود، به مثل دعا دعوه بود، صفوه بود. یصفو در اصل یصفوو بود. دقت دادید؟ صفا یعنی صاف شد، یصفو صاف می شود. پس این ناقص واوی از باب نصر ینصرو است، از یکم باب 22 باب صرفی است. پس اسم فاعلش می شود صافین. چطوره که دعا یدعو را اسم فاعلش چی بود؟ داعین. داعین. پس این را هم اسم فاعلش می شود صافین. داعین گفته بودیم در صرف میر که در اصل داعیون هست. صافین در اصل صافیون هست. واو هست. واو واقعش در 4م جای کلمه واو رو قلبیو کردیم، مقابلش ضمه نبود، قلبیو کردیم شد صافیون. پس یا حرکت برای یا ثقیل که بود، حرکت یا رو گرفتیم شد صافین. التقای ساکنه بین یا ساکنه. این گپایی که میگم شما بنویسید تا اینکه بفهمید من چی را گفته ایستادم. بین یا ساکنه و نون تنوین صافیون. نون یا نون ساکنه در اونجا هست، در تلفظ، در نوشته نمی شود. اما میگیم که بین یا ساکنه و نون تنوینی ساکنه التقای ساکنه شد، یا را حذف کردیم و تنوین تابع حرکت مقابل شد صافین. دقت دادید؟ پس این اعلال این کلمه است. این همچون تکرار چطوره که در صرف میری را و نوشتن و تفصیل خوندگی هستیم این مسئله را. بعد از این میگه کل عام و انتم بخیرین. کل عام و انتم بخیر، این تبریک است. یعنی که به مثل سال نو مبارک، یا به مثل یک کس را مثلا برای یکان خرسندی تبریکش که میکنیم برای سالهای نو مخصوص، سال جدید. پس انا همین طور تبریک کرده می شود. کل عام و انتم بخیرین، یعنی همه سال و شما بخیر و به سلامت باشید. همه سال شما بخیر و سلامت باشید. و در جوابش میگوید، اون تبریک است، جوابش این است که و انتم بالخیر و سعاده. و انتم بالخیر و سعاده، و شما خوب و نیکبخت باشید، خوشبخت باشید. این جواب کل عام و انتم بخیر است. بعد از این میگوید حکا یعنی حکایت کرد. حکا حکایت کرد. فعل مضارعش میشود یحکی، یعنی حکایت میکند یا قصه میکند. حکایتون حکایت کردن، قصه کردن.
پس حکا یحکی از باب ضرب یضربون ناقص یایی است، به مثل رما یرمی است. حکا در اصل حکایه بود، به مثل رما رمیه بود، به مثل ضرب. یحکی در اصل یحکیو بود، به مثل یرمی که یرمیو بود، به مثل یضربو. بعد از این میگوید انتهى. انتهى یعنی به آخر رسید. انتهى این فعل ماضی است، به آخر رسید در زمان گذشته. و فعل مضارعش میشود ینتهی، به آخر میرسد. و مصدرش میشود انتهاء. انتهاء یعنی به آخر رسیدن. اکنون انتهى ینتهی انتهاء از باب انکسر ینکسر و انکسارون هست، یعنی از باب دهمی 22 باب صرفی است، از باب چهارم از بابهای ثلاثی مزید، اما از 22 باب صرفی باب دهم است، باب انکسر ینکسر و انکسارن. پس انتهى ینتهی انتهاء میگوییم. انتهى این فعل ناقص است. انتهى در اصل انتهیه بود، یا متحرک ما قبل مفتوح رو قلب الف کردیم شد انتهى. ینتهی در اصل ینتهیو بود، چطوره که انکسره میگیم انتهیه بود، ینکسرو میگیم ینتهیو میشود. انتهاء انکسارن. انتهاء در اصل انتهاء بود، یا واقع شد بعد الف زائده قلب همزه شد. این قاعده را ما و شما در صرف میر به تفصیل خواندگی هستیم. پس این از باب دهم است. پس این هست کلمه های نوی درس 55. پس این کلمه ها باید با تمام نازکی ها حفظ کرده شوند. بعد از اون که این را حفظ کردید و از خود کردید، پس بخوانید حوار و گفتگوی درس 55 را. صاحب کتاب میگوید در حوار این درس که انتهت عطلة نصف السنة و رجعت تلامذة الى المدرسة. میگد به آخر رسید تعطیل نصف سال و بازگشتن شاگرد پسران به سوی مکتب. انتهت در اصل انتهایت بود، یا داشت و یا متحرک مقل مفتوح رو قلب الف کردیم شد انتهات، التقای ساکنین شد، اون الف رو حذف کردیم شد انتهت. این برای یادرس و برای فهمیدن اصل کلمه. این ته تانیث است، عطلة مؤنث است، از این حساب این ته را در آخر این فعل ماضی علاوه کردن. انتهت عطلة. عطلة فاعل انتهت است. عطلة مضاف، نصفی مضاف الیه، نصفی باز مضاف، از سنتی باز مضاف الیه. و رجع واو عاطفه، رجع فعل ماضی، التلامذة فاعل رجع الى المدرسه جار و مجرور. انتهت عطلة نصف السنة و رجع التلامذة الى المدرسة. به آخر رسید تعطیلی کنیکولی نصف سال و بازگشتن شاگرد پسران به سوی مکتب، به سوی مدرسه. بعدش میگوید قابل زید اصحابه و سلم علیهم و فرح بهم فردوا علیه السلام. میگه که قابله این ملاقات کردن، وا خوردن. قابل زید اصحابه، ملاقات کرد زید رفیقهایش را، دوستهایش را. و سلم علیهم، و سلام داد بر ویها. و فرح بهم، و خرسند شد با سبب دیدن اونها. و خرسند شد با سبب دیدن اونها. فردوا علیه السلام، و پس بازگرداندن ویها بر وی سلام را. اکنون قابله فعل ماضی از باب قاتل، از باب نهم. زیدون فاعل قابله، زیدون فاعلش، اصحابه مفعول به قابله، اصحابه مضاف، هو مضاف الیه. و سلم فعل ماضی فاعلش ضمیر مستتر هو برمیگردد به زید. سلام داد زید علیهم بر ویها. علی حرف جره، هم ضمیر جمعی مذکر برمیگردد به اصحاب. علیهم یعنی علی اصحابه، یعنی بر رفیقهایش. و فرح فعل ماضی فاعلش ضمیر مستتر هو برمیگردد به زید. و خرسند شد زید بهم یعنی با سبب دیدن ویها.
بی حرف جار، هیم اسم مجرور و هیم باز بر میگردد به اصحاب، یعنی به رفیق دیدن اصحابش. فردو پس باز گرداندن، ردو فعل ماضی، این واو در محل رفع فاعل، این واو ضمیر جمع مذکر به اصحاب برمیگردد، یعنی پس جواب دادن رفیق های زید علیه بر وی، علی حرف جر هی ضمیر برمیگرده به زید، بر زید السلام مفعول به ردو، مفعول به ردو میشه، از این حساب منصوب است. پس سلمه از باب هشتم است، سلم یسلم تسلیما. فرحه از باب چهارم است، فرحه یفرح. و ردو از باب رد یرد از باب یکم و مضاعف هست. بعدش میگوید و بعد وقت قصیر دق الجرس و دخلت تلامذة و دخلت تلامذة الفصل ثم دخل المعلم. میگه بعد وقت قصیر، بعد وقت کوتاه، دق الجرس زنگ زد، و دخلت تلامذة الفصل و داخل شدن شاگردا در صنف، ثم دخل المعلم پس در آمد معلم، پس داخل شد معلم. و بعد ظرف است، بعد مضاف وقت مضاف الیه، وقت منعود، قصیر نعت صفتی وقت. دقه فعل ماضی، الجرس فاعل دقه، دقه یدق این از باب یکم است، نصر ینصر. و دخل التلامذة، دخل فعل ماضی، دخل يدخل از باب یکم است، از باب نصر ینصر. التلامذة فاعل دخل، الفصل مفعول به دخل، ثم حرف عطف دخل فعل ماضی، المعلم فاعل دخل. بعد از این میگوید سلم المعلم على التلامذة و سلموا على المعلم ثم سألهم المعلم ماذا عملتم في العطلة وأين ذهبتم ليخبر كل واحد منكم بما عمل وما رأى وما سمع من الأخبار. اکنون میگه که سلم المعلم، یعنی سلام داد معلم، على التلامذة بر شاگردها، و سلموا على المعلم و سلام دادن بر استاز، ثم سألهم المعلم پس پرسید ویها را معلم، پس پرسید ویها را معلم ماذا عملتم چی کار کرده شما، فی العطلة در تعطیل، در کنیکول، و این ذهبتم و کجا رفتید شما، لیخبر کل واحد منکم باید خبر بدهد یا گوتا خبر بدهد هر یکی از شما، بما عمل آنچه را که انجام داد، آنچه را که انجام داد، و ما را و آنچه را که دید، و ما سمع و آن چیزی را که شنید، من الاخبار از خبرها، و آن چیزی را که شنید از خبرها. اکنون سلمه فعل ماضی، المعلم فاعل سلمه، سلمه از باب هشتمش، سلمه یسلم تسلیما، على التلامذة جار و مجرور، و سلمو این واو ضمیر جمع مذکر برمیگرده به تلامذه و سلام دادن شاگردان، على المعلم جار و مجرور، ثم حرف عطف سألهم، سأل فعل ماضی، هم ضمیر متصل مبنی على السکون فی محل نصب مفعول به مقدم، این هم در محل نصب مفعول به مقدم است. المعلم فاعل سأل مؤخر هست، دقت دادید در اینجا مفعول به اول آمد و بعد فاعل آمد. سألهم المعلم پرسید ویها را معلم، این همو این زمین دمه که در میبینید این زمین عارضی است، بسبب التقاء ساکنین ما دادگی است. از این سو بگیم هم ضمیر متصل مبنی علی السکون میگیم، اصلش میگیم مبنی علی السکون، مبنی علی الضم نمیگیم، مبنی علی السکون، مبنی علی السکون. بعد میگم ماذا عملتم فی العطلة، یعنی چیکار کرده در کنیکول، و این ذهبتم و کجا رفتید شما، این عملتم تم ضمیر متصل مبنی علی السکون فی محل رفع فاعل عمیله، ذهبتم این تم همچنین در محل رفع فاعل ذهبه. لیخبر اکنون لامی چی است، لامی امر است، لیخبر باید خبر بدهد یا گوتا که خبر بدهد، کل واحد منکم هر یکی از شما، کل فاعل یخبر هست، بیما این بی حرف جاره برای تعدیه یخبر هست، فعل اخبر یخبرو متعدی شده است با حرف جر،
پس این ما موصوله است مبنی علی السکون فی محل نصب مفعول به اخبر یخبرو است. دقت دارید؟ مفعول به یخبرو است. از این حساب بار ترجمه نمیکنه، میگیم که باید خبر بدید هر یکی از شما آن چیزی را که به آن چیزی نمیگیم، آن چیزی را که انجام داد و ما را، این رو ما همچنین عطف در جای ما اول است، و آن چیزی را که دید و ما، و باز میگیم و آن چیزی را که شنید، سمع شنید، من الاخباری از خبرها، آن چیزی را که شنید از خبرها. بعدش میگوید که حكى زيد عن رحلته إلى الريف، حكى عن الغيث ومكنة الري وعن المحراث والجرارة وعن الماء الصافي في القناة وعن نور الكهرباء ومحطة الكهرباء في الريف وعن سوق الريف وعن المسجد في الريف وكيف كان يذهب مع أولاد الريف إلى المسجد ليصلوا مع الجماعة. اکنون میگوید حکا زیدون، یعنی حکایت کرد، قصه کرد زید، عن رحلته الى الریفی، از سفرش به سوی قشلاق، به سوی دهه. حکا عن الغیتی، قصه کرد، حکایت کرد از کشزار، از زمین های کارم، و مکنت الری، و از دستگاه آبدهی، از مطار، استناک آبدهی، و عن المحراثی، و از پلوک، آلت جفت کردن، و الجرارتی، و از تراکتور، و عن الماء، و از آب، عن الماء صافی، از آب صاف، از آب تازه، فی القناتی، یعنی در کانال، و عن نور الكهربایی، و از روشنایی برق، و محطة الكهرباء فی الریفی، و ایستگاه برق در دهه، و عن سوق الریفی، و از بازار دهه، از بازار قشلاق، و عن المسجدی فی الریفی، و از مسجدی در دهه، و کیف کان یذهب مع اولاد الریفی الى المسجدی، و چی طور بود میرفت همراه پسران دهه، همراه پسران قشلاق به سوی مسجد، لیصلوا مع الجماعتی، تا اینکه بگذارن ویها نماز رو با جماعت. پس این ترجمه تحت لفظی کلمه به کلمه. اکنون حکا زیدون، حکا فعل ماضی، زیدون فاعل حکا، عن رحلتی حرف جر، رحلتی مضاف، هی مضاف الیه، الریفی جار و مجرور. حکا عن الغیتی، حکا فعل ماضی، فاعل ضمیر مستتر تقدیر هو، برمیگرد به زید. عن الغیتی جار و مجرور، و مکنت الری، این واو عاطفه است، مکنتی عطف است در جای غیت، غیتی مجرور است، این واو عاطفه در بین در آمد، مکنتی را مجرور کرد به مثل غیتی. مکنتی مضاف، الری مضاف الیه. و عن المحراثی، و از پلوک، عن اینجا عطف است باز بر حکا، از عن المحراثی جار و مجرور، و الجرارتی واو عاطفه، جرارتی مجرور به مثل محراث، زیرا که عطف است در جای محراث. و عن الماء الصافی جار و مجرور، عن الماء جار و مجرور، الصافی صفت آب، الصافی یعنی آب صاف، صفت آب. فی القناة جار و مجرور. و عن نور الكهربایی، عن حرف جر، نوری اسم مجرور، نور مضاف، الكهربایی مضاف الیه. و محطة الكهربایی، محطتی عطف است در جای نوری، محطتی مضاف، الكهربایی مضاف الیه. فی الریفی جار و مجرور. و عن سوق الریفی، عن حرف جر، سوقی اسم مجرور، سوقی مضاف، ریفی مضاف الیه. و عن المسجدی، عن حرف جر، المسجد اسم مجرور، فی الریفی جار و مجرور. و کیف کان یذهب، و چی طور، و کیف این مبنی علی الفتح فی محل جر، عطف است در جای غیط. حکا عن کیف کان یذهب، یعنی که حکایت کرد از کیفیتی، از چی طور رفتنی، چطوری که بود میرفت. دقت دادید؟ کیف مبنی علی الفتح فی محل جرش میگیم، زیرا که عطف است در جای الغیط. کان فعل ماضی ناقص، یذهبو فعل
فعل مضارع مع الاولاد فعل یذهب فعل مضارع مرفوع فاعلش ضمیر مستقر هو برمیگردد به زید. کیف کان فعل ماضی از افعال ناقصه اسم کان زیدون می شود. هو است ضمیر مستتر هو برمیگردد به زید. این از همون جمله فعلی خبری کان می شود. مع اولاد ریفی همراهی مع ظرف اولادی مضاف الیه اولادی مضاف ریفی مضاف الیه الی المسجد جار و مجرور لیصلوا لام لامی تعلیل است علت بیان میکند. لیصلوا لام تعلیل یصلوا فعل مضارع منصوب و علامت نصبه حذف حرف نون زیرا که درجه اصل یصلون بود یا نون داشت. این لام اومد لام تعلیل بعد لام تعلیل یک ان مستتر محذوف است جوازن انا همون ان اون نون از بین برد یصلو شد. اصل یصلو نبود اصل یصلون یصلیو بود. یا را حرکت در لام دادیم به سبب التقاء ساکنین بین یا و واو یا را حذف کردیم شد یصلو. اصل یصلیو. پس این اصلش هم در ذهنتون داشته باشید. به مثل یفرحو ببینید یفرحو مثلا یکرمو انا میمی کلمه هی کلمه که ولا گفتیم یفرحو در این یصلو حذف شده است. در این یصلو یا است یصلیو اون یا حذف شده است. مال جماعت ظرف مضاف و مضاف الیه. دقت دادید. اکنون میگه حکا زید عن رحلته الی الریف حکایت کرد قصه کرد زید از سفرش به سوی دیهه. حکا عن الغیط و مکنه الری حکایت کرد قصه کرد از زمین کشت و از دستگاه آبدهی و از محراث از پلوک و الجرارت و از تراکتور و از آبی صافی که در قنات بود در کانال بود و از روشنایی برق و از ایستگاهی برق در دیهه و از بازار دیهه و از مسجدی که در دیهه است و چی طور بود میرفت همراه اولاد همراه پسران دیهه به سوی مسجد تا اینکه بگذارن نماز را همراه جماعت. پس این ترجمهش. بعد از این میگوید قالت التلامذة گفتن شاگرد پسران گفتن التلامذة گفتن شاگرد پسران. قالت برای چی تی تانیث گرفت؟ برای تلامذة این ته دارد لفظش رعایه کرده تلامذت قالتی تره علامتی مؤنثش دادن. بعد میگوید رحلتون جمیلتون یا زیدو یعنی سفری زیبا ای زید. سفری زیبا رحلتون خبر مبتدا محذوف یعنی هذه رحلتون جمیلتون هذه محذوف است خبرش محذوف است. رحلتون خبر مبتداش محذوف است رحلتون خبر است. پس بگیم رحلتون خبر جمیلتون صفت رحلت یا زیدو یا حرف ندا زیدو منادا مبنی علی الضم فی محل نصب. بعدش میگه و هكذا حكى كل من التلامذة بما عمل في العطلة میگه همین طور قصه کردن هر یکی از شاگردان آنچی را که انجام داده بودن در تعطیل در کنیکول. و همین طور حکا فعل ماضی کل فاعل حکا من التلامذة بیما بی حرفی جر برای تعدیه است ما موصوله مبنی علی السکون فی محل نصب مفعول به است. این برای خاطر میگیم که و همین طور حکایه کردن تمام شاگردها آنچه را که انجام داده بودن. نمیگیم با آن چیزی به برای تعدیه ترجمه نمیشود. آن چیزی را که انجام دادن در عطله در تعطیل. بعدش میگه ثم قال المعلم بعد گفت معلم پس گفت معلم کل عام و انتم بخیر یا اولادی یعنی هر سال یا همه سال و شما بخیر باشید ای فرزندانم ای پسرانم. دقت دادید؟ یا میتونم بگم که سال نو مبارک سال نوی خانش سال نوی درس مبارک. بعد از این میگه و انت بالخیر و السعادت یا معلمنا
و تو یعنی که بالخیری و تو همچنین خوب و سعادتمند باشی ای معلم ما یا معلمنا ای معلم ما. یا حرف ندا معلمه منادا، این معلمه مضاف که است پس میگه منادا منصوب و علامت نصب الفتحة الظاهره، معلمه مضاف نا مضاف الیه. اینجا معلمو بگیم غلط است زیرا اینکه در اینجا مضاف الیه هست. وقتی که منادا اگر مضاف الیه منادا اگر مضاف باشد منصوب میخونیمش، حالتی در نصبش میخونیم معلمه. اگر که نا نباشد پس میگیم یا معلمو، لیکن نا دارد میگیم یا معلمنا زیرا که مضاف است. پس این هست درس 55 از کتاب تعلیم زبان عربی و درس 55 را در اینجا به پایان میرسونم تا درس آینده. یکایک شما رو به الله تبارک و تعالی میسپارم. هر کجایی که باشید سلامت و موفق و مؤید باشید. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بار دیگر بنده در حالت درس 55 رو ثبت کردن این کلمه تبریکاتی که برای سال نو هست کل عام و انتم بخیر، این رو اعراب و تحلیل نکردم به خاطر آنه که درس درازی بد نشود، از 40 دقیقه و 45 دقیقه و 50 دقیقه را نگذرد گفته این رو اعراب نکردم. وقتی دیدم که درس 32 دقیقه و 31 دقیقه که شد پس خواستم این ثبت رو جدا ثبت میکنم و در اون درس پیوست میکنم و شما یک جا این ثبت را تماشا میکنید انشاءالله. پس میخواهم این کلمه کل عام و انتم بخیر را برای یکایک شما اعراب بکنم، تا اینکه ما این را بفهمیم که برای چی کلو گفتیم. پس در زبان عربی گفتن کلمه این کل عام و انتم بخیر چند نمود میشود، چند نمود اعراب ها دارد، مشهورترینش 4 نمود اعراب دارد. پس بیایید این کل عام و انتم بخیر را در آخر درس همین 55 این درس 55 کلمه های نو بعد حوار در آخرش این را من همراه میکنم. هر کسی که PDF این کتاب را پیدا کرد حتما در PDFش نوشته شده است یا PDFش را براتون تقدیم میکنیم. پس کسی که ویدیو را تماشا میکند پس این نوشتجات است که چطوره که شما میبینید. می‌نویسیم که الاعراب اعراب یعنی که تحلیل کلمه یا جمله کل عام و انتم بخیرین. این کل عام و انتم بخیرین چی اعراب دارد، چی اعراب کرده می شود. پس بیایید یک جا اعرابش را ببینیم. این در زبان عربی 4 نمود اعراب دارد. یکم نوع اولش، یکمین اعرابش، پس میگوییم این چی است؟ پس یکمش دقت بدید. یکم نمود اعراب کلو این جای را همچنین میگذاریم کل عام و انتم بخیرین. دقت دادید؟ کل عام و انتم بخیرین. این یکم نمودش. کلو برای چی مرفوع است؟ یک کس بگوید. میگیم کلو برای آن مرفوع است که این فاعل است. کلو فاعل است، برای همین مرفوع است. فاعل باید مرفوع باشد. کلو مضاف است، عام مضاف الیه. پس کلو فاعل است. فعلش در کجا است؟ فعل کلو در کجا است؟ میگیم فعل محذوف است. در اینجا در فعل میگیم حذف شدگی است. دقت دادید؟ در اینجا فعل حذف شدگی است. پس فعل محذوف را در اینجا نوشته میکنم داخل قوس ببینید. فعل محذوف این طور است. میتونم بگم که یأتی دقت دادید؟ یأتی کل عام. پس اینجا یأتی محذوف است. میتونم در جای یأتی بگم یقدمو، در جای یأتی یقدمو رو هم بگم جایز است، یا یقبلو هم بگم جایز است.
یک فعل مناسب براش اختیار میکنیم خودمان. پس میگیم یاتی فعل مضارع مرفوع و علامت رفعه الضمه المقدره منع من ظهورها الثقل. یاتی کل فاعل یعنی همین یاتی است، فاعل یاتی است و کل مضاف است و عامل مضاف الیه است. دقت دادید؟ مضاف الیه. تا اینجا فهمو شد برای چی کل مرفوع بوده است. اکنون این واو رو واو حالیه میگیریم، لیکن باید این واو رو بگیم. وقتی کل رو ما فاعل فعل محذوف میگیم باید واو باشد. پس میگیم واو محذوفه، واو حالیه. انتم ضمیر منفصل مبنی علی السکون فی محل رفع مبتدا. بخیرین بی حرف جر مبنی علی الکسر لا محل. خیرین اسم مجرور و علامت جر الکسرة الظاهره. بخیرین جار و مجرور متعلق به کائنون یا به موجودون، یعنی انتم موجودون بخیرین. پس با کائنون یا موجودون خبر انتم میشه، خبر مبتدا. دقت دادید؟ خبر شد. پس جمله انتم بخیرین جمله اسمی مبتدا و خبر در محل نصب حال میشود. جمله پر شد، فعل و فاعل حال، جمله پر شد. این یکمین اعرابی کل عام و انتم بخیر است. این یکمین اعرابی چی است؟ کل عام و انتم بخیر. پس میگذاریم در اعراب دویمش. این کل عام و انتم بخیر باز یک اعراب دیگر هم دارد. اون اعرابش چی است؟ اون اعرابش به این طریق است. دقت بتید. اون اعرابش به این طریق است. از بین واو رو میبرداریم، این واو از بین میگیریم. این طریق کل عام انتم بخیرین. اینش هم درست است. کل عام انتم بخیرین. اکنون اعرابش چی میشود؟ واو رو لیکن حتما از بین باید بگیریم. این طور عربا میگن کل عام انتم بخیر میگوین، یعنی همین طور تبریک میکنن. پس میگیم که کل مبتدا مرفوع و علامت رفع الضمه الظاهره. عام مضاف الیه، کل مضاف عام مضاف الیه، مبتدا مضاف الیه. انتم باز میگیم مبتدا، انتم ضمیر منفصل مبنی علی السکون فی محل رفع مبتدا. بخیرین چطوری که در اینجا اعرابش بیان کردیم عیناً همون طور اعرابش بیان کنید. جمله انتم بخیرین جمله اسمی مبتدا با خبرش، خبر مبتدای کل مبتدا یکم خبرش شد. دقت دادید؟ کل مبتدا است، مضاف عامل مضاف الیه، باز انتم هم مبتدا است. لیکن بخیرین جار و مجرور متعلق به کائنون یا با کائنون موجودون خبر انتم است. پس در اینجا این انتم یعنی که خبری مبتدای دوم با خبرش خبری مبتدای اول شد. در اینجا خبر ما چی میگیم؟ جمله اسمیش میگیم، برای با اسم شروع شد. پس این اعراب هم در زبان عربی درست است. این دوم نموده شد. دقت دادید؟ این دوم نمودی اعرابی کل عام انتم بخیر، لیکن در اینجا حتما واو حذف میکنیم و انتم نمیگیم. این دوم نمودش. پس بیاید میگذاریم با سیوم اعرابی این کلمه. سیوم اعرابش چی است؟ سیوم اعرابش با این طریق است. دقت بتید، با این طریق است. میگوییم که کلو، اول واو از بین میبریم، واو برای ما در این اعراب در کار نیست. میگیم که کلو نمیگیم، اینجا میگیم کلا. با این طریق کل عام انتم بخیرین. دقت دادید؟ این سیم نمودش است. کل عام انتم بخیرین. اینم درست است، عربا همین طور میگوین. پس اعرابش چی است این طور که میگوین؟ پس میگیم کلا، این ظرف است یا نایب از جای ظرف است. ظرف هم بگیم میشه و نایب از جای ظرف هم بگیم میشه. کلا منصوب است. برای چی منصوب است؟ برای که ظرف است، ظرفی زمان است. کلا مضاف عامل مضاف الیه، یعنی هر سال زمان است، عبارت از 12 ماه، عبارت از 300 چند روز. پس معلوم شد که کلا منصوب است به خاطر اینکه ظرف است. کلا مضاف عامل مضاف الیه. پس میگم انتم، در اینجا انتم مبتدا است، چطور که در بالا گفتیم در محل رفع مبتدا است. بخیرین خبر هست، متعلق به کائنون موجودون خبر هست. پس جمله پر شد، ظرف مبتدا خبر، جمله پر است.
پس این اعرابش است. این سوم نمودی اعراب. دقت دادید؟ پس میگذاریم در چهارم نمودی اعراب. کلمه همین کل عامین انتم بخیر را عربا با چی طریق میگویند؟ چهارم. پس ببینید چهارم باز همون کل عامین و انتم بخیر رو میگذاریم. پس عربا میگویند کل عامین به همین طریق میگویند. چطوره که دیده استید؟ کل عامین و انتم بخیرین. کل عامین و انتم بخیرین. اما در اعراب فرق میکند. در این بالا هم یکم گفتیم کل عامین و انتم بخیر است. کل را فاعل یاتی گرفتیم. در اینجا در کل را چی میگیم؟ در اینجا میگیم کل خودش مبتدا است. در اینجا میگیم کل مبتدا است. مبتدا مرفوع علامت رفع الضمه الظاهره. کل مضاف عامین مضاف الیه است. کل عامین مضاف الیه است. این واو می استاد، لیکن در چهارمش واو می استاد. پس بگیم مبتدا مضاف الیه واو حالیه. انتم مبتدا در محل رفع. بخیرین جار و مجرور متعلق به کائنون موجودون خبر. جمله و انتم بخیرین به مثل در بالا گفتیم که در محل نصب حال است. پس این حال باشد کل عامین هم مبتدا است. خبرش کجا است؟ دقت دادید؟ خبر این کجا است؟ پس میگوییم که خبر این محذوف است. خبر این محذوف است. خبرش چی میشود؟ پس خبرش را در داخل قوس نوشته میکنیم تا اینکه فهمیده شود که خبرش چی است. خبرش رو میتونیم بگیم که قادمون. ببینید قادمون. دقت دادید؟ قادمون یا آتین هم بگیم میشود. پس میشود کل عامین، کل مبتدا مضاف الیه، قادمون خبری محذوف است. در جد خبری ما محذوف شده است. پس این خبر هست، در خبر هست کل عامین قادمون مبتدا خبر شد و انتم بخیرین در اینجا جمله حالیه شد. دقت دادید؟ جمله شد پر به یگان کمبودی از دیدگاه زبان عربی. دیگه از دیدگاه عربی یگان کمبودی ندارد. تمامی چیزهایی که لازمه براش ما پیدا کردیم و گذاشتیم براش. پس دقت دادید؟ پس اعراب کلمه کل عامین و انتم بخیر چی نمود گفته میشده است در زبان عربی و چی نمود اعراب و تحلیل داشته است. پس این را هر یک طالب علمی که میخواهید که عربیتون جدی باشد پس در ذهنتون این را داشته باشید که بسیار مسئله مهم و مسئله دانستنش برای طالب علم ضرور است یا خوب است که این چیزها را بداند. پس از داخل این قولا آسان ترینش قول دویم و سوم است. یعنی چیزی محذوف ندارد. دقت دادید؟ دویم و سومش بسیار آسان خوب ترک است. شما خوبتر و بهتر این را تبریکی کردید کسی را به این دویم و سومش قطع بگید. کل عامین انتم بخیرین یا کل عامین انتم بخیرین. این دو تا قطع بگید. اگر کل عامین و انتم بخیرین پس محذوف دارد یا کل عامین و انتم بخیر باز محذوف دارد. دقت دادید؟ محذوف دارد. از اونه که ما محذوف میگیریم یا چیزی که پنهان شدگی است چه که در داخل قوس شما دیده استودید از اون بهترش که آشکارا را بگیریم این بهتر و خوبتر است از دیدگاهی آسانی. اما از دیدگاه عربی هر چارش درست است، هر چارش صحیح است، هر چارش موافق به قاعده های زبانی عربی هستند. پس این بود اعراب کلمه کل عام و انتم بخیرین. و در این جای درس را یا این ثبت را به پایان میرسانم و الله حافظ و مددگارتون. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.